با عرض سلام و خسته نباشید. خب ما در ادامه مبحث متریال ها میخوایم یک سری متریال های بدون بک‌گراند استفاده کنیم تو کارمون. خب اینا چه کاربردی دارن؟ ببینید شما تو اینترنت ممکنه یک سری فنس ها یا حالا یک سری طرحهای این تیپی دیده باشین تو کار خودتون. شما میتونید خب اینا رو مدل سازی هم بکنید. ببینید من الان روی این اگه کلیک کنم، بذارید حالا فکر کنم که باز شده شو داشته باشیم. بله، ببین شما میتونید اینها رو دانلود بکنید و از روی طرح حالا مدل سازی انجام بدید، ولی خب شاید زمان زیاد ببره یا حتی کارتون رو سنگین بکنه. اگر بخواید اینها رو به صورت تکسچرهای استفاده کنید یا مثلا یه همچین فنس های تکسچرهای استفاده بکنید که خیلی سریع به نتیجه برسید و از اون ورم فشار زیادی هم به سیستمتون نیاره، باید مدلی از اینها رو به صورت متریال استفاده کنید که بک‌گراند این قسمت های سفید گرفته بشه و اصطلاحاً وقتی اینها جسمی یا چیزی پشت اینا قرار میگیره دیده بشه، نه اینکه شیشه باشن، بلکه اینها رو مثلا فرض کنن یه چوب یا فلزی هستش که داره تو کار دیده میشه. حالا ببینیم ما چطوری میتونیم اینها رو تو کار استفاده کنیم. خب نکته که در این خصوص وجود داره اینه که بحث تکثیر پذیری بعضی از اینها هست. خب الان اینجا ببینیم من یه قاب کامل دارم. اگه میخوام یه قاب استفاده کنم که اوکی، خب من همین رو دانلود میکنم، همین رو روش کار میکنم. ولی اگه من میخوام اینو تکثیر کنم، مثلا یه چیزی مثل این، ببینید میخواد یک فنسی دیگه ممکنه چند 10 متر بخواد این تکثیر بشه، چیکار باید بکنم؟ اینها رو من باید به عنوان تکسچرهای اصطلاحاً سیملس یا تایلبل سرچشون بکنم تو اینترنت. بعد که اینا سرچ کردم، حالا من یک نمونه از همین رو من دانلود کردم، میارم و تو فتوشاپ اول یه کاری روش انجام بدم ببینم که اوکی هست یا نه. خب من اینو میارم توی فتوشاپ بازش میکنم. خب ابتدا من قفل این لایه رو برمیدارم، یه مقدار زوم اوت میکنم و یه مقدار صفحه‌مو حالا بزرگ میگم، میتونم مثلا کانواس بزرگش کنم یا اینکه من بیام کراپ بگیرم اینجا یکم بزرگش کنم، یه تستی رو کار بگیرم. من میام رو حالت نماد موس، میام اینجا کنترل آلت رو میگیرم، عذرخواهی میکنم، یه وارد کنترل آلت رو میگیرم، یه کپی از این میگیرم میارم اینجا که از این لایه کپی بشه، میام دقیقاً بالاش قرار میدم ببینم آیا تکثیر میشه یا نه و در تکثیر خط خطوطی پیش میاد یا نه، میبینم اوکی هست. از همین برام همین کار میکنم، کنترل آلت رو دوباره میگیرم، چه از اینجا چه اینجا فرق نمیکنه، من اینجا میتونم لایه کپی کنم. حالا یه لایه کپی شده و یکی از اینها فکر کنم این لایه کپی شد، یکی از اینها میام اینجا در کنارش قرار میدم و زوم این میکنم ببینم که آیا دقیقاً مطابق هست یا نه. اگر مطابق نبود، شما باید حالا با کلیدهای موز انقدر این اون عکسی که دانلود کردین رو جابجا کنید تا به یه جایی برسه که دیگه وقتی داره تکثیر میشه چش شما خطا نمیبینه. الان اینجا یه مقدار باز خطا داره، من یه مقدار دیگه بیام جلو این خطا برطرف میشه که خب این تکسچر اصلا سیملس بود یا اصطلاحاً قابلیت تکثیر به صورت تکسچر تایلبل داشت. من کنترل زد میزنم بیام به حالت قبلی خودم که من خب مطمئن شدم این تکسچر میتونه تو کار من به عنوان یک تکسچر تکثیر شونده به راحتی مورد استفاده قرار بگیره. خب حالا کاری که باید انجام بدم چیه؟ من یک گزینه‌ای در رویت دارم، بذارید متریال رو اینجا باز بکنم و بذارید یه متریال همینجا بسازم تا ببینم که با چه گزینه‌ای من باید این کار رو انجام بدم. و تا الان فکر کنم ما 10 تا متریال ساختیم، میشه 11 متریال. میگم 11 متریال فنس، من میخوام فنس از توی این کار در بیارم. خب یوزر پرفرنسش رو فعال میکنم، میام تو قسمت ایمیج. خب یه گزینه‌ای ما داریم اینجا به نام کات اوت. کات اوت چیزی هستش که میتونه بک‌گراند حالا اون رنگ سفید از کار ما بگیره. چطور باید انجام بدیم؟ من میام تو فتوشاپ، اینی که دارم اوکی، از این یه دونه کپی میگیرم، کنترل آلت رو میگیرم و یک کپی از این لایه میگیرم. لایه اول میام چیکار میکنم؟ این که دارم اوکیه. لایه دوم میام کنترل رو میگیرم و آی میزنم، اصطلاحاً اینورت میشه. اگه من خاموش کنم الان میبینید این سیم ها یا اون فنس های من سفیده، توی دومی فنس های من سیاهه، برعکس هم دیگه هستن، اینورت شدن. خب من یک بار از این یه دونه کپی سیو میگیرم، کنترل آلت شیفت اس که حالا سیو از برام بزنه که حجم کارم کمتر بشه. با جی پی جی هم میخواد بگیرید، نیاز به پی ان جی موارد دیگه ندارید. من اینو میذارم حالا فنس 01 و از دومی اینو الان خاموش میکنم و دومی کنترل آلت شیفت اس و اینجا الان سیو از میگیرم به عنوان فنس 02. خب الان اینو تو کار خودم استفاده میکنم، میام تو نرم افزار رویت. خب ایمیجز من که اینجا میاد از فنس 01 استفاده میکنه، عکس اصلی تکسچر لینک تکسچر فعال میکنم، اینم میذارم رو تقریبا اندازه‌ای که داشتم نیم متر بودش، میذارم رو حالت نیم متر. این تایل هم دقت کنید که رو حالت تایل باشه، فعال باشه. حالا میام قسمت کات اوت، اینجا این دومی رو انتخاب میکنم که مشکی هستش. من این الان اوپی میکنم، این رو هم لینک تکسچرش فعال
و روی نیمه در نیمه قرارش میدم. خب و دان و اوکی. خب الان میبینید تست میکنیم ببینیم که آیا تو کار واقعا بک‌گراند کار منو میگیره یا نه. اگر همینجا الان دقت بکنید میبینید که بک‌گراند کار کاملا گرفته شده. حالا اگر من کمی بزرگش کنم ببینید تو کار داره این کاملا خودش رو نشون میده. خب بیا حالا تو واقعیت هم ببینیم به چه صورتی اتفاق میفته. من میام یه مدل این پلیس جنریک درست میکنم خیلی ساده که به عنوان فنس ازش بتونم بهره بگیرم. خب میام اینجا تا یه دونه اکستروژن فرض کنید من یک همچین چیز رو میخوام تو کار خودم درست بکنم. یک ضخامت بسیار بسیار جزئی برای کار خودم در نظر میگیرم. خیلی گرفتم اومد بستش بیارم جلو. مثلا یه ضخامت خیلی کمی که میخوام حالا فقط تکسچر رو بتونم بهش اعمال کنم و میگم تا فاصله 1 متر هم بیاد بالا. خب الان من این تکسچر رو به کار خودم میدم ببینم به چه صورتی در میاد. فنس یک اینجا داده بشه اوکی و فینیش. خب چون رو حالت الان ببین اینجا بذار من بیارمش این قسمت، چون رو حالت تکسچر هست و حالت ریالیتی نداره نمیتونه پشت صحنه نشون بده. من اینم میام رو حالت ریالیستیک ببینیم چه اتفاقی میفته. و حالا که ببینید در این حالی که من این فنس رو تو کار خودم دارم ببینید کاملا فنس داره تو کارم دیده میشه. پشت صحنه و حالا اشیا و بک‌گراند های دیگری که تو پشت صحنه کار من هم هستن دارن دیده میشن. این یک روش بسیار سریع و کاربردی هست تو کارتون که حالا بخواید مثلا لوگویی یا مثلا حالا فنسی یا هر چیز دیگه که میخواید استفاده کنید و نمیخواد مدلش بکنید، فقط کافیه تو فتوشاپ حداقل از لحاظ رنگی مثلا میاد اگر که حالا تک رنگ باشه خیلی راحت با یک کنترل آی اینورتش میکنید و رنگ سفید و سیاه از توش میکشید بیرون. حتی اگر مثلا شما یک طرحی داشتید که رنگی بود، مثلا فرض کنید یک طرحی بود یک لوگوی آرمی بود که رنگی بود، کافیه بک‌گراند دورش انتخاب بکنید و سیاه بکنید و اون لوگوی اصلی رو سفید در نظر بگیرید. مثلا همین کاری که ما الان اینجا کردیم سیاه سفید کردیم، اون که رنگیه به عنوان ایمیج اصلی استفاده بشه، اونی که در قسمت کات آوت داره استفاده میشه و قرار بک‌گراندش پاک بشه اون بک‌گراند باید سیاه باشه و وقتی رو حالت مشکی یا سیاه بذارید بک‌گراند از کارتون برداشته میشه و میتونید به راحتی تو کار خودتون ازش استفاده کنید.